این شد نتیجه. من موهای خودم رو قیمت گرفتم، بین 8 تا 10 تومن قیمت دادم. به جرئت میتونم بگم شما بعد از این ویدیو یک کراتین کار ماهری. نکته ای که توی حالا این مواد زدن مهمه، بعد همون من براتون میذارم این که فکر کنم. خب بچه‌ها من همون اومدم. سلام بچه‌ها، من مراجعم به چنل خودتون خوش اومدید. راستش بعد از این تصمیم انتحاری که گرفتم تو این ویدیو براتون لینکشو گذاشتم بالا، بلایی که سر موهام آوردم، موهام افتضاح کس خورد، نابود شده، جوری که انقدر دمیجی یه ذره که خیس میشه قشنگ کش میاد. خیلی اوضاعش داغونه. واسه همین تصمیم گرفتم کراتین کنم و این زمینه ای شد که بیام 0 تا 100 کراتین رو بهتون بگم. یعنی به جرئت میتونم بگم شما بعد از این ویدیو یک کراتین کار ماهری، یعنی تمام نکاتی که بچه‌های خودم مثلا دوره مجازی میگفتم، تو دوره‌های آنلاین میگفتم، حضوری میگفتم، همه رو میام بهتون اینجا میگم و ببینید چقدر راحته. حالا شما بعد از دیدن این ویدیو 3 تا حالت داره. دستاوردی که دارید 3 تا حالت داره. یا اینکه کسب درآمد میکنی، کراتین کار میشی. 2 اینکه واسه خودت، اطرافیانت اگر کراتین انجام میدی دیگه از این به بعد خودت راحت انجام میدی با 1/5 هزینه، 1/10 هزینه حتی. و اینکه 3 اصلا نه واسه خودت میخوای کراتین کنی، نه اطرافیانت، نه میخوای کسب درآمد کنی. یه هنر جدید یاد میگیری، یه مهارت جدید داری یاد میگیری، یه چیزی به دانش و دانستهات اضافه میشه. پس در هر صورت دیدن این ویدیو براتون مفیده. بریم که با هم موهامو کراتین کنیم. بچه‌ها راستش همین کراتینی که دارم واسه موهای خودم انجام میدم، چون یکم کار زمان برای سختیه، من قیمت بچه‌ها ببینید موهام چقدر داغون شده، قشنگ مشخصه حجم سوخته بودنش. سبا اینکه پایینش این همه زدم. خیلی پشیمونم. ولش کن، حرفش نزنید. من موهای خودم رو قیمت گرفتم، بین 8 تا 10 تومن قیمت دادم. و اینکه نه تازه صافی بالاها، صافی معمولی مثلا احیاش کنن. بعد کسی هم ریسک نمیکنه زیاد رو موی دکولره شده، پرکلاقی شده بیاد کار انجام بده. تست دمیجی که انجام بدن ببینن مو خیلی دمیجی انجام نمیدن. واسه همین واسه صرفه‌جویی کردن تو هزینه، زمان، مکان، تصمیم گرفتم خودم موامو کراتین کنم که ببینید چقدر کار راحت و شیرینیه. کراتینی که انتخاب کردم برای امروز هونوما قهوه تلخه که من اصولا ریش میزنم، ولی حالا اینو این سری امتحان کنم. یه چند بارم از این استفاده کردم، راضی بودم. من ریش آرگان میزنم. از این استفاده کنیم ببینیم چه جوریه صافی و احیاش. و اینکه همه چی رو بهتون بگم، خوب مواد رو حالا چه میلی میگیرید چه پکی میگیرید تکون بدید، چون مواد ته‌نشین میشه. کم کم مواد رو میریزیم داخل ظرف. به همین سادگی و راحتیه ها. یه مقدار از مواد، حالا اگه واسه مشتری میخوای بریزی باید تو ظرفایی که مدرجه میلیه بریزی که ببینی چند میل مصرف کردی. انقدر مواد رو میریزی داخل ظرف. حالا من موهام چون حجمش زیاد نیست، اینی که میبینید کزه، حجم نیست، و اینکه دسترسی به پشت سرم ندارم، 2 قسمت کردم که مواد رو بذارم. شما میتونید تقسیم بندیتون اینجوری انجام بدید برای کسی میخواید انجام بدید. جلوی سر رو 2 قسمت کنید، پشت سرم 1 قسمت باشه، یا پشت سرم دوباره 2 قسمت میکنید، یعنی 4 قسمت مو میشه دیگه. از این ور شروع میکنید مواد میذارید اینجا، رو مواد میذارید اینجا، رو مواد میذارید و اینجا. ولی من چون دسترسی پشت سرم ندارم کلا 2 تا لاین میکنم موهامو، 2 تا دسته میکنم موهامو. با یک ببینید لایه های خیلی نازک بچه‌ها، لایه‌ای که دستتو میذاری پشتت بتونی دستتو ببینی. لایه های نازک از مو جدا میکنی، باقیش رو جمع میکنی بالا. این برام که کلا فعلا جمع کنیم، کارش نداریم. واقعا همینه ها، یعنی هیچ کاری نداره، فقط زمان بره. نمیگم کار راحتیه، کار زمان بریه، ولی پیچیدگی توی آموزش نداره. مثل کار ناخن نیست که یه سری فوت و فنا داشته باشه. به هیچ عنوان مثلا منی که موهام زیاد فر نیست، من 2 سانت اول مو رو اصلا مواد نمیزنم. اون که میگه کراتین کردم موهام ریزش پیدا کرد، نمیدونم کراتین کردم موهام ریخت، کف سرم تاز شد، کچل شد، به خاطر اینکه مواد رو خیلی با فاصله کم از ریشه میزنه. ما فاصله زیاد از ریشه میزنیم، با فاصله 2 سانت از ریشه شروع میکنیم مواد گذاری کردن. قلم رو میکشیم
یه جوری که به همه قسمت‌های مو مواد خوب برسه. به خصوص بچه پایین مو، قسمت کبیری تر مو، یعنی خوشترین قسمتش این پایینه. شما وقتی مواد رو میزنید مکس میکنید ببینید همه جای موهاتون مثلا مواد داره، غیر از این قسمت پایینش خشک خوش شده، مواد رو میخوره اصطلاحاً. حالا مثلا اونایی که میگن ریشمون فره خیلی بد میشه، ریشه فر میمونه، باقی جاها صافه، با 2 تا انگشت و دستکش بین این 2 تا انگشت مو رو یه ذره ماساژ میدید به طرف بالا. پس مواد رو یه کوچولو هل میدم به طرف بالا، خیلی کم، در همین کم. و همینجوری شروع میکنم لایه های بعدی رو مواد گذاری کردم و مطمئن میشم که مواد به همه قسمت خوب رسیده. گاز و بو داره، حتما توی فضای باز انجام بدید یا با پنکه انجام بدید، جلوی پنکه، تا اذیتتون نکنه. نکته‌ای که توی حالا این مواد زدن مهمه، نازک بودن لایه‌هایی که انتخاب میکنید. اینکه مواد به طور یکسان به همه قسمت‌ها برسه. با حوصله باید لایه لایه جدا کنید. و همین صورت 2 طرف مو رو میزنیم. حالا من برم 2 طرف موهامو موادشو بزنم، بیام بگم بقیه‌اش دیگه، تایم مکسش و سشوارش و اینا شستنش به چه صورته. چون مواد گذاری تموم شد. مواد گذاری تموم شد. مواد موهام رو زدم با هر جا که دستم میرسید. الان یکم ماساژ میدم، یک نواخت بشه تا پایین. گاز و بوشم قابل تحمله، ولی من توی محیط کاملا بسته دارم انجام میدم. من که خودم دارم انجام میدم بیشتر اذیت میکنه. حالا موها رو میذارم داخل کلاه و 30 تا 40 دقیقه صبر میکنم. پاره شد. و 30 تا 40 دقیقه صبر میکنم تا مواد 30 تا 40 دقیقه مکس مواد داریم. من تقریبا 40 دقیقه وایمیستم تا مواد کاملا جذب مو بشه. بعدش میریم سراغ سشوار کشیدنش و چشم سوخت من آب بزنم. خب بچه‌ها 30-40 دقیقه مواد مکسش تموم شد. حالا 70-80% موها رو میام با باد گرم سشوار خوش میکنم. اینجا شدیدترین میزان بو و گاز رو داره. پس چشام میبندم. بعد که 60-70% موها رو با باد گرم سشوار خوش کردم، میرم سراغ براشین کردنش. با یه برس چوبی کربونی یکم براشین میکنم موها رو تا مواد بیشتر جذب شه. موقع اتو کشی مو اصلا نباید خیس باشه. دوباره با باد گرم سشوار. خب بچه مرحله براشینگم تموم شد دیگه. اون قسمتی که دود و گاز زیاد داشت رفت. بشین اینجا. الان میخوایم بریم سراغ اتو کشی. اتو رو چون موهای من واقعا دمیج خیلی سوخته، من روی درجه 340 فارنهایت. حالا شما احتمال زیاد اتو موهاتون اکثرا بر حسب سلسیوسه. اتو موهای من لیزه، مخصوص کراتینه. اتو موهای خونگی بیشترین دما ببریدش تا جایی که مواد از روی مو بلند شه. بهتره اتوموی کراتین باشه، درستش اینه اتوموی کراتین باشه، ولی خواستیم با اتوموی خونگی انجام بدیم تا جایی که کاملا مواد از روی مو بلند شه. روی آخرین درجهش همون 220 درجه است فکر میکنم برای اتوموهای خونگی. این که تا 480 داره ولی من روی 380 میذارم. شروع میکنم اتو کشیش. اتوی من برندی که استفاده میکنم 7 تا 8 بار برای هر لایه کافیه. بیشتر از این بکشم باعث میشه که موها بسوزه، آسیب ببینه. 6
ببینید همین صاف میارم پایین. نوک مو رو اصلا نگه ندارید چون میسوزه. پس ببینید نگاه کنید، شونه و اتو با هم، شونه و اتو با هم میاد پایین. پیچ و تاب به اتو کردن مو ندید. وقتی میخواید مو رو اتو کنید پیچ و تاب ندید، صاف بیارید پایین. خب بچه بعد از ساعت ها بالاخره اتو کشی من تموم شد. واقعا کار سخت و خسته کننده ایه، ولی نتیجه کار راضیم. این پایان اتو کشی موهای من. بهتره شما کسی براتون این کار رو انجام بده، چون من دستم از پشت سرم نمیرسید و سخت بود برام. ولی خب من صافی زیاد برام مهم نیستش. چند تا نکته که موقع اتو کشی یادم افتاد بهتون بگم. یکی اینکه لایه هاتون رو موقع مواد گذاری خیلی خیلی نازک بردارید که به همه قسمت ها مواد برسه. موادم نه خیلی زیاد بذارید نه خیلی کم. دوم، موقع اتو کشی هم حتما لایه هاتون خیلی نازک باشه که مو آسیب نبینه. با توجه به آسیب مو بین 8 تا 12 بار حتی 20 بار، تا موهایی که خیلی ضخیمه 20 بار هر لایه رو میکشیم. موهای متوسط 12 بار حدودا و موهایی که آسیب دیده مثل موهای من رنگ و دکولره شده و خیلی کشسانه 8 دفعه. قبل از اینکه بخواید موهاتون رو کراتین کنید حتما موهاتون رو خوب شسته باشین، موی تمیز باشه. روی موی تمیز کار بکنید تا منافذ مو باز باشه و مواد به خورد مو بره. اگر چربی روی مو باشه اجازه نمیده مواد کامل بره توی. حالا بعد از اینکه اتو کشی تموم شد، یکی اینکه موها رو پشت گوش نمیدی، موها رو با کش جمع نمی‌کنی. هر حالتی بدی تقریبا مو همون حالت رو میگیره. موهاتو باید همینجوری ساده دورت بریزی. موهات نباید به هیچ عنوان خیس بشه، آب بخوره. اگر احیانا خیس شد سریع با باد گرم سشوار موها رو باید خشک کنی. اگر تونستین تو این فاصله مثلا همینجوری اتو کشی ساده مثلا 1-2 بار تا روز قرنطینه‌تون انجام بدین توی خونه، خب خیلی بهتر، مواد بیشتر جذب میشه و اینکه مواد بیشتر جذب میشه. چون مثلا قرنطینه، حالا این مو باید 2-3 روز بره تو قرنطینه. یعنی چی؟ یعنی نه آب بخوره، نه میگم با کش ببندیم، نه موها رو خیس بکنیم، نه حالتش بدیم هیچ موادی به مو نزنیم. این تا 3 روزه، بین 2 تا 3 روز. بعد 2 تا 3 روز میرید همون موها رو با آب سرد ولرم رو به سرد میشورید بدون شامپو، فقط با ماسک مو. یعنی شامپو نمیزنی چنگ بزنی. اولین مرتبه که میری همون فقط با ماسک مو و با آب سرد موها رو میشوری، ماساژ میدی، میای بیرون با باد گرم سشوار خشک میکنی. خیلی نتیجه بهتری میده. اگر قبل خشک کردن سرم آرگان یا سرم کریستال و سلیتا استفاده بکنی. حالا من بعد همون براتون میذارم اینکه فعلا بعد اتو کشیه. البته من حوصله ندارم و اینکه بوی مواد اذیت هم میکنه روی موام هستش. من یه روز بیشتر قرنطینه نمیدم، فردا شب میرم همون و نتیجه رو بهتون نشون میدم. تا اینجا رو داشته باشید فعلا. خب بچه من همون اومدم یه روز قرنطینه به موهام دادم، گذاشتم مواد جذب موهام بشه خوب. توی همون با آب ولرم رو به سرد و با ماسک مو فری سولفات فقط موهامو آب کشی کردم. الان میخوام بریم خشکش کنیم نتیجه رو ببینیم. اولین بار رو با باد گرم سشوار خشک می‌کنیم، از دفعات بعدی با باد ولرم. یعنی الان هنوز چون ممکنه مواد روی مو مونده باشه با باد گرم خشک می‌کنیم که جذبش بره بالاتر. نتیجه خشک کردن موها این فقط با باد گرم سشوار خشک شده. حتما وقتی که موهاتون خشک شد یه مقدار سرم مو هم بزنید به ساقه موهاتون. راضیم از نتیجه کار. فقط می‌بینید 2 درجه رنگ موهام روشن‌تر شده. یعنی حواستون باشه اگر بلوندید میخواید کراتین کنید حتما بذارید اول کراتین کنید، یه هفته بعد 4 روز بعد رنگساژشو بذارید، چون رنگساژ 2 درجه. البته بلوندا اگر ندارن چه کراتینی دارن استفاده میکنن موهاشون نارنجی میشه اتو بکشن، حالا بعدش میتونید رنگساژ کنید. و اینکه اینو گفتم اونم گفتم دیگه چی مونده؟ هیچ دیگه. نکات بعدش بعد از کراتین اینه که حتما شامپو و ماسک موتون فری سولفات باشه. بعد از همون من به هیچ عنوان موهاتون خیس نمونه. یه مقدار که آب موهاتون کشیده شد با باد ولرم رو به سرد سشوار و سرم مو، یعنی سرم ضد حرارت یا آرگان یا هر چیزی که از موهاتون محافظت کنه موهاتون رو خشک کنید. الانم چون حس می‌کنم اگر حس کردین تو مرحله اتو کشی، توی مرحله خشک کردن مو بعد از همون، ببخشید وقتی هم اومدین دارین موهاتون خشک کنین حس کنین هنوز موهاتون خیلی بخار بلند میشه یا اینکه حالت چسبندگی داره، حتما بعد از سشوارتون یه اتو کشی داشته باشید. من چون احساس کردم مواد زیاد زدم و یکم موهام حالت نوچی داره، الان یه اتوی همینجوری سطحی میکشم در همین حد که مواد کامل جذب موهام بشه. خب بچه‌ها این شد. بچه‌ها این شد نتیجه. این دیگه بعد از شستن موهاست.
یعنی بعد شستنتون موهاتون هر حالتی باشه اون حالت اصلیشه. تا قبل اتو کشی و تا قبل خشک کردنش نمیتونید تصمیم بگیرید موها چجوری شده. من برگردم براتون فیگور بگیرم. اینم ژستای عکاسی کراتینه. یکی این حالته، یکی این حالته. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم این ویدیو رو دوست داشته باشید و براتون مفید بوده باشه. اگر سوالی چیزی داشتید برام حتما کامنت بکنید. مرسی از نگاهتون.